سلام دوستان، به کانال لاولی کوکری خوش اومدین. امروز میخوایم با هم یه اولویه ویژه درست کنیم. با من همراه باشین. مواد اولیه‌اش رو که پختیم توی ظرف منتقل میکنیم. سیب زمینی رنده شده، تخم مرغ، مرغ آبپز خورد شده، خیارشور نگینی، نخود فرنگی، هویج ریز رنده شده و چند قاشق آب مرغ. یکی دو قاشق خامه به سس مایونزم اضافه میکنم، مخلوطش میکنم و چند تا آب لیمو ترش رو هم اضافه میکنم. خامه طعم خیلی خوشمزه‌ای به اولویه‌مون میده. مخلوط سس رو به موادمون اضافه میکنیم. نمک، فلفل سیاه و هر ادویه‌ای که دوست دارین به موادتون اضافه کنید و نکته ویژه‌اش اضافه کردن پودر کرفس هستش که طعم خیلی خوشمزه‌ای به اولویه‌مون میده. حالا موادمون رو کامل با هم مخلوطش میکنیم. بعد اینکه مواد کامل مخلوط شد، من یه قالب رو توش کیسه فریزر گذاشتم و از مواد اولویه داخلش میریزم. میخوام اولویه‌ام رو به شکل قالبی سرو کنم. از مواد اولویه میریزیم، کاملا فشرده میکنیم، سطحش رو صاف میکنیم، چند ساعتی هم توی یخچال میذاریم تا خودش رو بگیره. سطح روش رو کامل صاف و فشرده میکنم. بعد چند ساعت قالب رو روی ظرفم برمیگردونم. به راحتی از قالب جدا میشه. کیسه فریزر رو از اطرافش جدا میکنم. به همین خوشگلی. حالا باید تزیینش کنم. شما میتونید با سس، گوجه فرنگی، هر چیزی که دوست دارین اولویه‌تون رو تزیین کنین. دوستای خوبم، اگر از این آموزش راضی بودین کانال منو سابسکرایب کنید، اون رو به دوستاتون پیشنهاد بدین و زنگوله کنارش هم بزنید تا آموزش های بعدی من رو ببینید.